سلام، من کامز حسینی هستم و این پلیتیک است ملت، برنامه‌ای برای نسل حسن و بعد از حسن که پشت گود نشسته است و به شما میگوید که لنگ یه مسائلی هست که حل نمیشه. مثلا چه مسائلی؟ مسائلی هست دیگه، مثلا مسئله نون. آخه نون هم شد مسئله؟ نون مسئله نیست. عقلت چی میگه به تو؟ نون مسئله نیست. نون، درد نون، قیمت از زمان مشروطه نون و قیمت نون و احتکار نون و کمبود نون و اینا هم درد نون مسئله بوده. ولی تا همین الان هفته پیش مقامات دولتی اعلام کردن قیمت نون 30% زیاد کاهش شد. 30%. نگاه شما باز داری شلوغش می‌کنی. شلوغش حرف مشروطه زدی. خب الان میگم چه ربطی داره؟ ربط داره. با مردم صادق باش. هستیم. پروپاگاندا نکن. پروپاگاندا گیره کیه؟ بگو نون ارزون بشه با این حرفا یا نه؟ عرض می‌کنم دوره مشروطه هنوز مسئله نون وجود داشت. در مجلس هم در موردش حرف می‌زدند. یک نماینده هم بود در مجلس به نام آقای تقی‌زاده. کی بگو اسمشو؟ تقی‌زاده که در مذاکرات مجلس شورای ملی سال 1286 میگه که نان اختیارش باید دست دولت باشه. کی؟ 1286. 1286. از همون زمان هم تا الان قیمت نون دست دولت بوده، اما قیمت نون همینجوری مسئله است. نگاه شما که به چه رشتی؟ صبحانت هم برنج می‌خوری. دردت چیه؟ درد من چیه؟ ایره بگو نون با این حرفا ارزون بشه یا نه؟ مردم آقا نگران هستن که بالاخره آینده چی میشه آقا جون. قیمت نون نجومی داره میره بالا. چرا این نمیگیری تو؟ نگاه نماینده چیزی نیست دادش در بیه. مجلس الان او کی بود؟ تقی‌زاده نداره؟ قیمت نون چی شد؟ نه تقی‌زاده نه، ولی اینم یک نماینده مردمی کاملا نگران که میگه آقای روحانی برو ببین کیا خوشحال نیستند. حمید رسایی. آقای روحانی برو تو صف نونوایی تا بفهمی اون اقلیتی که خوشحال نیستن کیان و چرا خوشحال نیستن. ایشون که معرف حضورتون هستند آقای رسایی که خیلی نگران وضعیت نان هستند. البته تا قبل از اینکه نان گرون بشه نظرشون این بود که چیز دیگه‌ای شکم مردم رو سیر میکنه. حمید رسایی. طرف میگه آقا غنیسازی شکم من سیر میکنه، اجاره خونه من تامین میکنه، لباس من میده، بدهکارم، غنیسازی به اینا ربطی داره؟ یه چیزی ارزونیشه. خب میکنه غنیسازی شکم سیر میکنه. شما یکی اصلا بیار بگه من شب یه لقمه سانتریفوژ میزنم با سس اورانیوم، بعدش هم یه کیک زرد میزنیم به عنوان دسر. این درسته؟ این آقا مسئلهش چیه؟ مسئلهش میفرمایند مسئله شما چیه آقای رسایی؟ چون آقای روحانی هم که گفتن که پیام اعتدال اینه که مردم حرفشون رو بزنن. نگاه نون ارزون بشه با این حرفا یا نه؟ حمید رسایی. آقای روحانی تو پیام همایش اعتدالشون میگن پیام اصلی اعتدال اینه که بگذاریم افراد حرفشون رو بزنن. امروز سخنرانی همسر شهید علی محمدی، سخنرانی آقای شریعت مداری، سخنرانی چند نفر از نمایندگان مجلس تو دانشگاه رو لغو کردن، از جمله سخنرانی خود بنده رو در قم لغو کردن. ها پس بگو دردت چیه؟ بهش میکروفون ندادن. حالا نگاه با این حرفا نون ارزون میشه یا نه؟ انگار حالا مثلا ایشون و شریعت مداری اینا تا حالا تریبون نداشتن تو زندگیشون. ما فکر کردیم مسئله اینه که آقای روحانی نمیره سر صف وایس نون بخره، متوجه نگرانی مردم بشه. همین هفته یکی از مشاوران ایشون به نام دکتر محمود سریع القلم یک فهرست منتشر کردند و گفتند یکی از 30 ویژگی یک جامعه زنده اینه که مردم نگران آیندهشون نباشند. یکی دیگه‌ش هم اینه که پول مسکن و خوراک مردم بیشتر از 35% درآمدشون نشه. حرف حسابم زده. خب این حرف مگه چشه آقا؟ اوه اینا رو گفته. اون نماینده چی بود اسمش؟ رسایی. اینا رو شنیده رسایی داد نزد؟ داد نزد. دکمه پلی رو بزن آقا. حمید رسایی. یکی از آقایونی که در رسانه‌های دولتی به عنوان مشاور رئیس جمهور معرفی میشه همکارا 30 شاخص برای جامعه زنده معرفی کرده. یکی از این 30 شاخص اینه، عین عبارت اینه: جامعه زنده است که دانمارک به شهروندان آن جامعه ویزا بدهد. چقدر خودباختگی، چقدر غرب زدگی.
تقی‌زاده ملعون سرش از گور بیرون آورده میگه دارید منو روسفید میکنید. این اگه دردشی باشه که باید در این مجلس گل بگیرن بره بابا. درد جای رسایی. شما این حرفا رو میزنید تو مهمونی، تو دوست آشنا، چی بهت میگن آخه؟ واقعا حمید رسایی. با همه اینا شاید توی مهمونی، تو اداره، تو دوست آشنا بگن آقا شکمت سیره، شما که نه، ما حقوق مجلس میگیریم، نماینده مجلس میگیریم، مثلا نمیدونیم گشنگی یعنی چی. حالا با این شکم سیر خوب بود به جای مسئله دانمارک و تقی‌زاده و مشاور رئیس جمهور یه قدری به فکر مردم بودی که حقوق کارگر هست، بیمه گرون شده، همه چیز افزایش پیدا کرده. حقوق کارگر از بیمه گرون شده، همه چیز افزایش پیدا کرده بجز همین قیمت نون. 20% قبضی که میاد گرون شده، مخمر 3 برابر شده بود. این نماینده مجلس اینا رو نمیدونه با این حرفا نون ارزون میشه یا نه؟ کار آقا نماینده اینه که بدونه و یه کارش بکنه. ولی وقتی مجلس وای میسته پشت نگه داشتن تحریم ها، وقتی زیر بیخ گوش مجلس میلیاردها دلار حپلی حپو میشه، آب از آب تکون نمیخوره. وقتی تحریم ها رو شکم های سیر تأثیری نمیذاره، اون موقع قیمت نون مردم هم اینقدر اهمیت نداره، چون هرچند خیلی از مردم شکمشون خالیه و هر روز بردن نون سر سفرهشون سخت‌تر و سخت‌تر میشه، اما با وجود چنین مجلسی و نمایندگانی به جای نون باید آقا شب خواب کیک زرد و سانتریفوژ و غنیسازی ببینن، چون چند وقتیه همین آدم ها هستند که مشخص میکنند حق مسلم مردم چیه. مجلس اینطوری، دولت اونطوری، داستان اینطوری میشه. نگاه ما کار ندارم با نون ارزون میشه با این حرفا یا نه. ما که رشتی هستیم به قول شما، صبحونه برنج میخوریم، شما نگران نباش، شما به فکر ای باش که اشکنه رو چجوری نون چجوری بزنی به بدن. توهین‌آمیز داری صحبت می‌کنی. توهین‌آمیز نباید فقط. نه اشکنه میخوره دیگه. چجوری نون؟ خب نون می‌خورم با اشکنه دیگه. اشکنه توهین‌آمیزه. اشکنه خیلی خوشمزه است. اشکنه خوشمزه است. نه توهین داری مسخره می‌کنی مثلا شما که میگی رشتی برنج می‌خورن. مثلا حالتی که داور مثلا سوت تده بعد شما میگی مثلا باز مزه تو فایده نداره که. قاطی کرد. داور زده بالا. یعنی قاطی کرد جای. شوف تمنى نباغ فرتشينه ورق تمنى ای آهاد ملت جماعت ایرانیان با شکوه، اگر نمیدانستید بدانید که تو همین مملکتی که زندگی میکنید هفته پیش همایشی برگزار شد به نام ارتقاء سلامت نظام اداری، که یعنی نظام اداری ما که به سلامتی سلامت هست یک کمی حالا سلامتش رو ارتقاء بدیم، چون اگر خدای نکرده اسم همایش رو مثلا میذاشتند برخورد با فساد اداری، یهو ممکن بود یه چند نفر دلواپس بشن، یه چند تا کشته و زخمی بمونه رو دستمون. آی فتنه فتنه فتنه، خر بیارو محور اصلی همایش رو بار کن. محور اصلی همایش امروز که علاوه بر رؤسای قوای مجریه، قضاییه و مقننه، مسئولانی از 3 قوه هم در نشست‌های صبح و بعد از ظهر بدان پرداختند، این مهم بود که چرا بعد از گذشت 13 سال از فرمان 8 ماده‌ای رهبر انقلاب برای مبارزه با فساد هنوز این مبارزه جدی، ریشه‌ای و قاطعانه نشده است. واقعا چرا فساد؟ این 13 سال گذشته که همش تو دوره خاتمی روحانی بوده، آقا 8 تا فرمون داده که اگه 2 تا دیگه بهش اضافه کرده بود حضرت موسی رو باید میبردن آقا میزون فرمون در 30 دقیقه. واسه همین معاون اول رئیس جمهور یه نامه نوشت خدمت جناب آقای 8 فرمان، گفت واسه این همایش ما احیانا امری، فرمایشی، فرمانی، میزانی، چیزی داری بفرما، جهانگیری. من یک نامه اوایل این ماه نوشتم خدمت مقام معظم رهبری، گفتم که بالاخره این همایش داره برگزار میشه، سران 3 قوه هست، خوبه که ما در ابتدای این همایش پیامی از شما داشته باشیم. ایشون در حاشیه اون نامه‌ای که من خدمتشون فرستاده بودم چند جمله مرقوم فرموده بودن. جواب نامه رو ندادن، در حاشیه گفتن همینجوری مرقوم کردن و چیزهایی نوشتند. و چه نوشتند؟ بسم الله الرحمن الرحیم. بسم الله الرحمن الرحیم. نفس اهتمام آقایان به امر مبارزه با فساد را تحسین می کنم.
لکن این سمینار و امثال آن بناست چه معجزه‌ای بکند. طرف میلیارد میبره، شما کنفرانس برگزار میکنی، معجزه کنی، گوساله سامری به خورد مردم بدی. مگر وضعیت برای شما مسئولان سه قوه روشن نیست؟ مگر وضعیت برای شما مسئولین سه قوه روشن نیست؟ با توجه به شرایط مناسب و امید بخشی که از لحاظ همدلی و هماهنگی و همفکری بین مسئولان امر وجود دارد، چرا اقدام قاطع و اساسی انجام نمیگیرد؟ یکی آقای لاریجانی، اون یکی آقای لاریجانی، اون یکی رفته زیر میز. یارو شما چی فکر میکنی؟ فکر میکنم اولین تصمیم مهمی که در این جلسه گرفته بشه این است که دیگه از این همایشان نذاریم. الان شما خودت تنهایی فکر کردی یا از 8 فرمانی هم کمک گرفتی؟ خب همایش نذاریم چی؟ نصف پول نفت این مملکت داره خرج همایش میشه. همایش نذاریم چی کار کنیم؟ به جای اون ما یک بخش‌های تخصصی بذاریم. ما نمیفهمیم. باید آقای لاریجانی شما به کمک گزارشگر صدا و سیما یک مثالی بزنی که ما بفهمیم، چون ما درست نفهمیدیم چی شد. مثال بزن. لاریجانی در اثبات حرف خود درباره اولویت پیشگیری نسبت به برخورد با مفاسد مثالی از ژاپن زد. آها، از رئیس قوه قضاییشون پرسیدم چطور انقدر سرتون خلوته؟ من ازش سوال کردم شما چطور وضعتون اینطور هست؟ وضع ما خیلی با شما متفاوته. گفت ما وقتمون رو گذاشتیم روی پیشگیری. آقا که جلوی پیشگیری رو گرفتن، یادتونه؟ خب الان برای پیشگیری چی کار باید کرد؟ از کی بپرس؟ حسن آقا شما بگو. حسن روحانی. اگر تفنگ و پول و روزنامه و سایت و تبلیغات همه یه جا جمع شد حتما فساده، شک نکنید. باریکلا. وایسا ببینم. البته یه ذره قضیه پیچیده‌تر از این حرف هست. منظور شما اینه که اینه که دست آقاست؟ دنیا عقلش رسیده که این قدرت ها رو تفکیک کرده. ولی شما اگر اطلاعات رو، تفنگ رو، پول رو، سرمایه رو، سایت رو، روزنامه رو، خبرگزاری رو، همه رو جمع کردی در یک نهاد، ابوذر هم باشه فاسد میشه، سلمان هم باشه فاسد میشه. والا به خدا راست میگه. والا به خدا حرف درست میزنه. این پول و سایت و تفنگ و این چیزا رو به بلال حبشی هم میدادی، میرفت اون بالا هپی میخوند. بسیار واضح و مبرهنه که آقای روحانی داره درباره سپاه پاسداران انقلاب اسلامی حرف میزنه، نهادی که زیر نظر مستقیم رهبری است. الان بودجه سال 94 همین سپاه چقدره؟ بفرمایید. 17,500 میلیارد تومان. پارسال چقدر بود؟ 11,500 میلیارد. یعنی چقدر اضافه شده؟ 51%. کی بودجهش اضافه کرد؟ همین دولت که میگه اینا رو به ابوذرم بدی فاسد میشه و اینا. بعد درست و همون لایحه بودجه معاون وزیر علوم میاد میگه بودجه پژوهشی وزارت علوم 10% کم شده. چرا؟ چون تو این کشور وزیر علوم نمیتونه این عزیز جعفری فرمانده سپاه بره پیش 8 فرمانی بگه آقا ما امسال خرجمون اینقدر. تازه بره بگه هم آقا میگه خب خرجتون اینقدر که اینقدر، به اندوه لبنان هم که اینقدر، سپاه حالا یکیش بود. از اون طرف به بودجه دفاعی کشورم جمعاً 32% اضافه شده، اونم تو شرایطی که علی شمخانی دبیر شورای عالی امنیت ملی که اخیراً سالی یه بار رویت میشه میگه به دلیل توانمندی دستگاه‌های دفاعی و امنیتی کشور تهدید نظامی ضعیف‌ترین فرضیه در برآوردهاست. یعنی موقعی که ضعیف‌ترین فرضیه تهدید نظامی بودجه دفاعی ما 33% اضافه میشه، تو شرایطی که معاون رئیس جمهور میاد میگه اظهار نمی‌کنیم همه چیز آرومه و ما چقدر خوشبختیم، و اینکه مانند آدم کوچولوی سریال گالیور ادعا کنیم که من شکست نمیخوریم، و اینکه کشورها مشکلات ما را نبینند و البته کشورهای دیگر بخواهند به ما حمله کنند که البته حمله نظامی مد نظر نیست و با اتکال به خداوند و مردم کشور را به پیش
خواهیم برد. با این اظهارات آقای نوبخت حداقل معلوم میشه که هیچکی توی مملکت هیچ کاری نکنه گالیور تماشا میکنه. منتها وسط این همه آدم کوتولوی سرزمین لیلیپوت ظاهرا هیچکی به این توجه نمیکنه که اون نهادی که اسمشو نبر ولی اگه امکاناتشو به سلمان فارسی هم بدی فاسد میشه، بدبخت باید به ریال پول بگیره به دلار خرج کنه. آقا جون تو سوریه که به ریال خرج نمیکنه کسی، که تو جنوب لبنان اندوهش کسی ریال نمیدونه چیه. الان این عکس هایی که چپ و راست از قاسم سلیمانی در حال شکست دادن داعش با فلان، شما خیال کردی ریال بدی هیچ عکاسی میره اونجاها عکس بگیره؟ خب شما که همه مملکت دارید دست سپاه، پس چرا قوای سگانه درست کردند؟ این چه لزومی داشت؟ چرا قوای سگانه درست کردن؟ این چه لزومی داشت که قوای سگانه ما درست کنیم؟ یک دولتی درست میکردیم خودش قانون وضع میکرد، موردی هم بود خودش قضاوت میکرد. چرا تفکیک قوا درست شده؟ حتی ایشون که گفتن دولت خیلی مثلا حالت لطف کردن، منظورشون یک دیکتاتوری بود یا یک مثلا داستانی بود که درست میکردیم فرعونطوری، که بله آقای روحانی هم بالاخره رسیدند به همون جایی که بقیه رئیس جمهورهای جمهوری اسلامی رسیدند. آقای خاتمی وقتی رسید گفت من تدارکاتچی هستم، احمدی نژاد رسید گفت برادران قاچاقچی، این یکی هم میگه یک جاهایی در نظام درست کردن که هر کسی رو بذاری توش فاسد در میاد بیرون. حالا چه جعفری باشه چه دور از جون بلا نسبت صحابه پیغمبر سلمان و ابوذر و بلال حبشی، حالا همین جایی که هر کی شب بره توش صبح فاسد برمیگرده، همین آقای رهبر درستش کرده که معرف حضورتون هستند، آقای هشت‌فرمانی، بالاترین مقام کشور ما. بالاترین مقام کشور ما یعنی مقام معظم رهبری که فقیه و عادل هست. باز هم قانون اساسی آمده یک مجلسی رو درست کرده در کنار رهبری که بتونه در یک شرایطی رو صفات رهبری نظارت بکنه. بله، این هم تصاویری از نحوه نظارت بر صفات رهبری. بله، با یه همچین نظارتی و اون رهبر و نهادهای آدم فاسد کنی که درست کرده، مقام معظم رهبری میگه تا من هستم همایشون قراره چه معجزه بکنه. بعدش تازه یقه آدما رو میگیره میگه آ چرا تا حالا با فساد برخورد قاطع نکردین؟ ملت هم بالاخره تو نظام با هم رو درواسی دارن دیگه، هیچ کی روش نمیشه بگه آ ما می‌خواستیم با فساد و فاسد برخورد قاطع بکنیم. حقیقتش به خاطر ابوذر و سلمان و اینا زورمون به شما نمیرسه. برای همین ملت اگه یهو فردا خبر در اومد که دولت برای مبارزه با فساد از سپاه کمک خواسته، سپاه هم یه دفتری معاونتی چیزی تشکیل داده، یه هیکل میزونی رو هم نشون دادن، زیرش نوشتن معاونت برخوردهای هشتای سپاه، شما کف نکنید، بذارید به حساب اندوه لبنانتون. جانان من برخیز و بشنو بانگ چاووش، جانان من برخیز و بشنو بانگ چاووش، آنک امام ما علم بگرفته بر دوش. مهمان این هفته شما شاهرخ مشکین قلم. آقای مشکین قلم رقصنده است. چه سالی از ایران اومدین بیرون؟ 84 85 رسید. 84 میلادی. اوایل جنگ. چجوری اومدی بیرون از ایران؟ به روش گوسفندی. یعنی غیر قانونی؟ آره دیگه. از ترکیه؟ پاسپورت که نداشتم، از ترکیه از مرز سیسرو، بعدش هم
ده یوکساکوواروان و ارزروم آنکارا استانبول 6 ماه گیر افتادیم بدون پاسپورت بدون پول بدون هیچی. من و برادرم سوار 2 تا اسب شدیم که پاهاشون به سوماشون نمد بسته بودن که نصف شب که داشتیم راه میرفتیم روزی رو انتخاب کردم 28م یک ماه عربی بودش که ماه در آسمون نبود و بنابراین با نور ستاره را حرکت میکردیم و این بستن نمد به سم اسبا برای این بودش که مانع تولید سر و صدا بشه که اون نورافکنای بالای کوه‌ها که داشتن اینجوری روی اون دشت مینداختن متوجه حضور ما حداقل از لحاظ صدایی و صوتی نشه. چرا اومدین از ایران بیرون هستن؟ برای ادامه زندگی. چه رشته‌ای خوندی راستی دبیرستان؟ دبیرستان که به رشته یعنی مثلا تجربی ریاضی تجربی خوندی. می‌خواستی دکتر بشی ها؟ می‌خواستن دکتر بشم. آره ولی از زیرش در رفتم دیگه. چجوری در رفتی؟ یعنی که خوشبختانه تو پاریس چون دیپلم گرفتم و قرار بودش که دکتر بشم ولی خب اونجا متوجه شدم که دیگه پاریس اون حکومت نظامی دیگه وجود نداره. کسی اصلا کنترل نمی‌کرد من چیکار دارم میکنم کجا دارم میرم اصلا دانشگاه میرم یا هر جای دیگه میرفتم به کسی ارتباطی نداشت. یعنی خودشون درگیر معضلات خودشون بودن پدر و مادر. برای همین منم رشته‌مو یواش یواش تغییر دادم به قول طرف یواشکی فرار کردم رفتم کلاس‌های تئاتر و کلاس‌های رقص و چرا تئاتر؟ برای اینکه یکی از دوستام مینا صادقی به من گفت بابا ول کن تو میخوای بشی چی مگه کم دکتر توی مملکت هست تو به درد تئاتر میخوری. به زور من آورد اولین کلاس تئاتر که اسممو نوشتم یه اتلیه بود مال خانم میشل کوکوزوفسکی. رفتم اونجا وارد شدم همونجا مسخ شدم. مسخ چی شدی؟ مسخ جوی که اونجا حاکم بود. ولی خب اون کلاس تئاتر که اول رفتی بعد از اون اونجا مورد توجه قرار گرفتی و فهمیدی که قبلش یعنی من همیشه میرقصیدم در همون محفل‌های خصوصی پدرم و همه هنرمندای ایرانی از اولش هم همیشه به پدرم میگفتن آره یعنی که موسیقی منو خمارم میکرد از خود بی خودم میکرد میرفتم در یک عالم هپروتی که دیگه به زمین و به اونها تعلق نداشتم به خصوص در دوره‌های انقلاب به خاطر که خب رابطه من با شعر خیلی تنگاتنگ بود و اشعاری رو میرقصیدم که ذهن مردم رو میتونست تخریب بکنه یا اینکه بازسازی بکنه. چه اعتراض داشتی مثلا؟ من اعتراضی نداشتم. خب اعتراض جامعه رو باهاش زندگی میکردم دیگه گام به گام و شعر به خاطر که اون موسیقی رو داشت در درون خودش. من چون واقعا وابسته به موسیقی هستم موسیقی رو در ادبیات در زبان شعر پیدا میکردم و باهاش واقعا میرفتم. این یک کار خیلی عجیب غریب تو کردی که برای ما که ایران تئاتر میخوندیم خیلی جالب بود و اینکه ما همه دوست داشتیم که جزء بازیگرای اون آدم باشیم جزء گروه اون آدم باشیم و یه دفعه شنیدیم یک ایرانی رفته اون تو یه حس کامپلکس حسادت ولی ای کاش که من بودم این پسر کیه فلان این حرفا در من و خیلی از بچهای دیگه که من میشناختم به وجود اومد. به نظر من کار خیلی بزرگی کردی و چجوری شدی جزء اون 9 نفر؟ آرین مشکین گروهشو داشت عوض میکرد یا اینکه بعد 9 نفر بازیگر جدید بود چجوری شد؟ اونجا یه به رهبری بهش من کوریفه کسی که گروه کور رو رهبر کوره که میرقصید همون کاترین شاوب ابکاریان روی صحنه پاش پیچ خورد یا اکرستاندونش پاره شد زرپیت آشیلش پاره شد که اتفاقا خیلی سمبولیک بود که موقعی که داشتن بازی میکردن خیلی کلاسیکه واقعا خیلی کلاسیکه. و وقتی که این اتفاق براش افتاد مجبور شدن که بازی رو بخوابوننش و آریان موشکین تمام کمپانی رو که حدود 30 تا هنرپیشه قدیم بودن که توی پیس‌های قبلیش کارهای درستابی کردن ولی الان بر حسب اتفاق همشون در نقش توی کور داشتن میرقصیدن همه رو جمع میکنه میگه که آره اینجوریه و بعضی از هنرپیشه‌ها قابل جانشینی نیستن و این خیلی توهین‌آمیز بوده برای هنرپیشه‌هاش که یعنی بعضی‌اش شماها رو خیلی راحت من میتونستم جایگزین کنم ولی این کاترین شاب رو نمیتونم و یکی از هنرپیشه‌هاش که برمیگرده خیلی قره به خیش بوده یا اینکه فکر می‌کرده که خیلی توهین بهش شده گفته خب پس اگه من قابل جانشین هستم این وقفه که به وجود اومده منم از این موقعیت استفاده می‌کنم برای اینکه به شما بگم خداحافظ دمتون گرم خیلی عجب آدمی بوده و اینکه بلند میشه 15 نفر همزمان باهاش بلند میشن یعنی یه حرکت جمعی کودتا شده آره یه کودتا میکنه اولین بار در تاریخ تئاتر دی سولی تئاتر خورشید و آریان موشکین خودش اعتراف میکنه که بزرگترین ضربه‌ای که تو زندگیش میخوره بیشتر از مرگ پدرش که الکساندر موشکین خیلی غول سینمای فرانسه بود این بودش که 15 تا از هنرپیشه‌هاش
یه دفعه رفتن. میگن ما نیستیم و تئاتر خوابید. اقیان یه دونه به آدیشن نفع تو میکنه. شد ولی آره دیگه، یعنی این همه چی یک زمان مناسب یک در جای مناسبه. چند تا کار کردی با گروه خورشید؟ 3 تا آفرینش بود که همون خانواده اتریت بود که قسمت 4مش رو در آفرینشش یعنی ما اومدیم جایگزین گروه شدیم توی ایفیژنی، اگاممنون و لیکو ایفاق و قسمت 4مش که بود که لزومنید که اونجایی بودش که اولین دادگاه زمین در پلیس به وجود میاد که اتنا میاد و دادگاهی میکنه اورست رو و اپولون خدای عشق و خدای خورشید و اتنا که خواهرشه میان دادگاه رو درست میکنن و اورست رو که به خونخواهی پدرش که مادرش زده بوده کشته بودش میره مادر رو میکشه به دادگاهی میکشنش که من اونجا در اولین رول زندگیمو بازی کردم در نقش اپولون. اهمیت تو بیشتر در اینه که تو یک مرد رقصنده هستی و این یک تابویی بوده در جامعه ما، این که یک مرد رقصنده موفق. نه قبل از منم آقای خردادیان رقصیده. من خودم فکر کنم بیشترین کسی که اون رقصش رو که جلوی اون یه همچین حافظیه‌ای درست کرده این حرفا دیده خود من باشم، خیلی هم لذت میبرم، یعنی باعث طرب میشه برای من یه جایی. خب مثلا این دیگه کی که چی مرد رقصنده ایرانی کی داریم؟ ایرانی بودن دیگه، آقای ناظمی بودن که میرقصیدن که یه سری دیگه هم توی بیا بشماریم میشه بشماریم؟ نه من نمیدونم اسمشو. خب منو به چالش خیلی کمه، منظورم اینه که خیلی کم بوده. خب من و اهمیت در اینه که تو این کارو کردی. نه اهمیت من در این نیستش که من این کارو کردم، اهمیت من در این بوده که من چیزی رو که دلم میخواسته انجامش دادم، همینو بس. من واقعا چیزی رو که نیاز داشته جسم من احتیاج داشته رو انجامش دادم، نه برای تحریک کردن اطرافیان بوده. وقتی که موسیقی رو میشنوم من یعنی واقعا تمام دنیا خاموش میشه. فردا 8 صبح تهران تکرار این برنامه از همین کانال یعنی شبکه تصویری رادیو فردا پخش میشه. برنامه ما در اینجا به پایان میرسه. من خیلی ممنونم از شما واقعا که تماشاگر این برنامه بودید. این آدرس توییتر بنده هست @کامبیزحسینی، این یکی هم فیسبوک www.facebook.com/کامبیزحسینی. شما برنامه پلیتیک رو تماشا کردید. تا هفته دیگه 10 شب تهران. آقا خانم دوست آشنا برادر هوای بغل دستی تو داشته باش، اگه نداری یکی برای خودت پیدا کن که خبرهای خوبی در راه هست. کوروش کبیر با لباس مبدل تو بازار قدم میزد تا از احوال مردمش با خبر شه، یادش نره که اونم از همین مردمه. برو دیگه. شب در کاخش دنبال راهی برای ارتباط مستقیم با مردم میگشت تا از جام کهن چاره رو پیدا کنه. کله سحر پرندهشو به 4 گوشه ایران فرستاد و مردم یاد گرفتن چطور با پرندهشون کار کنند. رکسانا عکس پسته هاشو برای همه میفرسته تا بیان ازش بخرن. خسروخان عاشق تست فست فودا بوده. این چطور نه فرج و ایرج کنسرت برج میلادشون کنسل شده، برای همین با پرندهشون جای جدید رو به همه خبر میدن. ده خدا شاکی از لرزیدن خونه ها پیغام میزنه به شاه که جلوی آقا این بساز بفروشا رو بگیرین دیگه. آقا کجا مرد حسابی؟ حالا همه مردم یکی از این پرنده ها دارند. کوروش هم به هکرش دستور میده تو کتیبه حقوق بشرش بنویسن که چطور پرنده آبی ارتباط رو آسون کرد و باعث شد حقوق همه آدما حفظ شه و گفت همه از اون بهره ببرید تا قانونی بشه از قانونهای مردم. ایرانیان است بس.